برگشتیم دوستای عزیز، در ادامه برنامه هستیم. شما بیننده برنامه برنگ روز هستین و قسمی که شما بیننده هستین با خود جناب نظیر نوری رو داریم، مربی زندگی هستند که صحبت ما با ایشان ادامه میدیم. خب جناب نوری بفرمایین، صحبت ها رو با شما ادامه میدیم. خیلی صحبت شیرینی داریم. سلام مجدد، ان شاء الله همه خوش و سر حال بوده باشن، کیف کرده باشن از بخش گذشته ما. خب میایم ادامه میتیم. امروز کامل بالا از این صحبت داشته می باشیم. خب یک موضوعی است، اگر میگم ما میخواهیم که میراث بهتر از خود به جا بگذاریم، باید بر رسالت شخصی خود در دنیا پی ببریم. خیلی جمله قشنگ است و وقت میره خیلی دوست دارم. همیشه اینو من یک بار با خود تجسم میکنم و تفکر میکنم ای که رسالت شخصی ما در این دنیا چی است. آیا زندگی همیست که با یک حادثه یا اتفاق به نام تولد میاییم به این دنیا، بالاخره میخوریم میخوابیم، بالاخره به یک حادثه، چون فعلا خیلی اتفاقی شده دیگه، مرگ، به یک حادثه به نام مرگ میریم از این دنیا، یعنی همه چی صفر میشد. آیا بازپرس میشیم نمیشیم؟ آیا چیزی دنیای دیگه وجود دارد یا ندارد؟ آیا از ما من حیث اشرف مخلوقاتی که برای ما گفته شده بازپرس میشیم، قابل بازپرس هستیم یا نیستیم؟ بنابراین اگر ما میخوایم که یک مسیر بهتر و خوبتری از خود به جا بگذاریم، باید به رسالت شخصی خود پی ببریم و انسان هیچگاه به رسالت شخصی خود پی نمیبرد تا زمانی که تمام نیازمندی هایش برآورده نشود. متاسفانه یگانه چیزی که خیلی ما را درگیر خود میکند و مجذوب میکند، یک از روزهای دیگه هم بحث داشتیم، متاسفانه ما بیشتر زمان خود به خاطر به دست آوردن پول به دست تیر میکنیم یا سپری میکنیم. اگر فرضاً ما 2 ساعت یا 3 ساعت یا 4 ساعت پنتون میخوانیم، خب 8 ساعت 9 ساعت کار میکنیم. اگر 2 ساعت با فامیل میباشیم 8 9 ساعت ما کار میکنیم، وظیفه انجام میدیم. و متاسفانه اگرچه در رشد شخصیتی بالای صحبت داشتیم که ما باید جای کار میکنیم، نه تنها باید بود مادیش در نظر بگیریم و بود اینم که ما چقدر شخصیت در اینجا رشد میکنیم رو در نظر بگیریم، ولی متاسفانه در جامعه اکثرا به او بود فکر نمیکند و ذهن ما درگیر 10,000 یا 15,000 یا 20,000 افغانی در ماه میباشد تا ما بتونیم نیازمندی های فامیل و خود ما را برآورده بکنیم. این چیزی است که مانع میشد ما به رسالت شخصی خود پی نبریم. امروزه افراد خیلی موفق از جمله بیل گیتس یا فرزن از جمله زاکربرگ رئیس فیسبوک، کسی که بالای $500 در ثانیه از سایت یا از یک وبسایت facebook.com خود درآمد دارد. او شخص، یعنی من پیامی که از او گرفتم، چیزی که از او شنیدم، 99% ثروت خود کامل بخشیده، صدقه کرده. این انسان اگر به یک جایگاه برسد که یعنی همه نیازمندی هاش برآورده شود دیگه، اصلا اگر رسالت شخصی خود پی نبرد زندگی برش بی معنا میشه دیگه. یعنی زندگی یعنی چی؟ خب پول امکاناتی همه چیزی که ما میخواستم دارم، ولی ما که در اینجا نمی باشم چی؟ آیا دنیای دیگه وجود دارد ندارد؟ آیا زندگی همی بود؟ ما قدر پشت پول گشتیم، بالاخره بعد دستش آوردیم آخرم هیچ. یعنی نمیتونیم دیگه ما از حد اشتیاق خود بالاتر نان بخوریم یا از حد ضروریات خود بیشتر استفاده بکنیم، نمیتونیم دیگه واقعا. و انسان به اون نتیجه میرسه. ولی اگر ما اونا واقعا به رسالت شخصی خود پی بردن که 99% از ثروت خود کامل بخشیدن، صدقه کردن و زندگی خود کامل با 1% ثروت میچرخاند. پیامی که برای ما میته چی است؟ یعنی ما با حد باید بلند بریم، تا حد باید برسیم که 99% بر بشریت خدمت بکنیم، در خدمت بشریت قرار بدیم، صدقه بکنیم و تمام نیازمندی های خود بالا 1% از ثروت خود بچرخانیم. این برای ما پیام میده. یعنی هیچ گاهی ما باید حتی حس رضایت برای ما رخ نده. این که قناعت است که بحثش جداست، این که رضایت است. ما در جایگاهی نیستیم که ما باید باشیم، چون اصطلاح خیلی خوبی است، میگه پروردگار عالم ثروتمندان خیلی دوست دارد. میگه چرا؟ هدف چی است؟ یک سایت از عباس منش از خیلی خوبی را جواب داده. چون میگه جهان هستی در حال بزرگ شدن است، در حال فراخ شدن است و روان است به سمت و سوی اعظمی شدن خود. همین جهان هستی که ما قرار داریم، یعنی آل فعلا فیزیک هم تطبیق میکنه، یعنی ثابت میکنه که جهان یا دنیا از حجم خود نظر به گذشته خیلی بزرگ شده و در حال بزرگ شدن است. پس جهان هستی در حال بزرگ شدن است. بنابراین این خواست و تقاضای پروردگار عالم است و انال امی بزرگ شدن یا پیشرفت شدن در کائنات به اساس فقر و بدبختی نمیشه دیگه، به اساس ناداری و بدون امکانات نداشتن نمیشه دیگه. بنابراین به اساس هستی میشه، به اساس ثروت میشه، به اساس امکانات موجوده میشه. امروز اگر ما میریم به فضا
مریخ کشف میکنند یا فرضاً در کره ما میرند، به اساس امکانات است، وسیله است که در سوره رحمان هم خداوند گفته بود شما برند به قطر زمین و آسمان، ولی بدون وسیله یا بدون سلطان نرین، وسیله و سلطانش بسازین که اشاره کرده که این همه بشر ساختن و فعلا رفتن به قطر آسمان هم رفتن، به قطر زمین هم رفتن و میرن. بنابراین جهان در حال بزرگ شدن است و ما رسالت شخصی خود باید پی ببریم که رسالت شخصی ما چی است. هر چی برای ما داده شده از قبیل جسم ما بر ما امانت است. بله. باور بکنید هر چی، ما حق نداریم فقیر باشیم، ما حق نداریم بدبخت باشیم، ما حق نداریم مریض باشیم. ما را مریض تولد نکرده خداوند، ما را سالم تولد کرده. بنابراین ما حق نداریم خودمون مریض شیم، بدبخت شیم. اگر ما مریض هستیم ما نمیتونیم وقت درست عبادت بکنیم. اگر ما مریض هستیم نمیتونیم به حج بیت الله شریف بریم. اگر فرضاً ما پول نداریم نمیتونیم با فقرا کمک بکنیم. اگر ثروت نداریم نمیتونیم به حج بیت الله بریم. نمیتونیم پرورشگاه یتیم خانه بسازیم. یعنی هیچ نمیتونیم دیگه، همه چی از امکانات میشه. بعضی طرز فکرشان این است که والا پول کثیف است، چرک دست است، پول چیز خوبی نیست. و بعضی طرزهای فکر که بالای ما تحمیلی ناخودآگاه ما را قبول کرده. خود ما با 10,000 15,000 روز تا بگه کار میکنیم، اگر معاش نته نمیریم دیگه، وقت یک روزم نمیریم، شاید یک هفته بریم دیگه، بالاتر از اون نمیریم. ولی باز در جای اقامت باز ما ورش میگیم که این پول معنا ندارد، پول مهم نیست. یک طرز فکر اشتباه است. این پول خیلی مهم است، ثروت خیلی مهم است و ما هر چی برای ما امانت است. جسم ما که برای ما داده شد، باور بکن حق نداریم ما خودم مریض نگاه بکنیم. اگر مریض هستیم پیش دکتر مراجعه نمیکنیم، میره خداوند از ما بازپرس میکنه دیگه. دست برای ما امانت داده شده، چشم برای ما امانت داده شده، روحی که در وجود ما است امانت است. و روز از این ما بازپرس میشیم که چی کردی با امانت. ماشینی که ما بر تو دادیم اتومات، ماشینی است باور بکنید که قرنها پیش پروردگار عالم این رقم یک کارخانه و قسم یک ماشین ساخت، ولی فعلا بشر با قدر امکاناتش خیلی زور میزنند، خیلی کردن، یک ساده از این ساختن مثل کامپیوتر. محافظه دائمی و موقتی دارد و اینپوت اوتپوت دارد و ما کم کم خواندیم. منظوری است که خیلی به شکل ساده ای را ساختن دیگه. این پروردگار عالم چی کارخانه‌ای را چی زمانه خلق کرده، جور کرده. ما یک بار باید به خلقت پی ببریم، در وجود خود عمیق بریم که آیا زندگی همیست، مرگ، تولد، خلاص، یا چیز دیگه یا محض بالاتر از این، عشق دیگه یا بالاتر از او وجود دارد. ما باید این را درک بکنیم و همه زندگی باور بکنین آخر خدمت به بشریت می انجامد. ما به نحو در حال خدمت کردن به بشریت هستیم. اگر ما در گرگان کار میکنیم معاش میگیریم، بعدا میریم از دکاندار لب کوچه چیز خرید میکنیم، برای از او پول میتیم. بعدا میریم فرضاً در شهر ترکاری میخریم، برای از او پول میتیم. ما با یک نحوی برای یک دیگر در خدمت کردن هستیم، با یک دیگر خدمت کرده روان هستیم، ولی بیخبر از اینکه ما خدمت میکنیم. اگر ما واقعا به این درک برسیم، به این پی ببریم که ما با یک نحوی به مخلوقات خود در حال خدمت کردن هستیم، ما هیچ گاهی باور بکنید که یعنی کدورت بدل نمیگیریم در مقابل یک دیگر، گارد نمیگیریم. یعنی طرز فکر ما برنده بازنده نمی باشد. هیچگاه ما برنده خود فکر نمی کنیم و بازنده دیگران را، همیشه برنده فکر میکنیم. این طرز فکر ما باید به خود بگیریم. یعنی ما به نحو به خدمت کردن هستیم و باور بکنید که هیچ عشق بالاتر از خدمت به دیگران نیست. وقتی به دیگران خدمتی میکنی، لبخندی میزنند، قلبشان آرام میشه، نرم میشه. وقتی احساس راحتی با تو میکند، از اینکه عشق بالاتری وجود ندارد. نخیر. چون این غایت مقصود خلقت ما است. ببین جمله خیلی خوبی است، میگن خداوند چرا ما را اشرف مخلوقات گشتان، چرا ما را خلیفه خود در روی زمین گشتان. 18,000 مخلوق دارد، چرا ای تاج کرامت بر سر ملائک نماند؟ چرا ای تاج کرامت بر سر اشخاص دیگه نماند؟ چرا بر حیوانات نماند؟ چرا بر دیگران نماند؟ چرا بر ما ماند؟ اینو ما باید یک بار کمی پی ببریم. ملائک با قدر عبادتش که شبانه روز پروردگار عالم عبادت میکند، بر از او تاج کرامت نماند و بر ما گفت که ولقد کرمنا بنی آدم، ما به تحقیق کرامت دادیم بنی آدم و بر ما گفت که تو خلیفه ما، رسول ما یا خلیفه ما یا نماینده ما در روی زمین هستی. فکر بکن چی خلافت بزرگ ما داریم، چی یک رسالت ما داریم در این دنیا و چی رسالت را باید به بشریت بگذاریم و همچنان یعنی چی میراث باید از خود به جا بگذاریم، چگونه رسالت او رقم ذات ما در این دنیا و در این زندگی ادا بکنیم. باور بکنید که یعنی همه زندگی آخر انتها می‌یابد به خدمت به بشریت. اگر ما کم میره فکر بکنیم، ببین میتونست خداوند تاج به سر ملائک ببنه ولی نماند.
میگه ما مظهر تجلی عام تام پروردگار عالم هستیم. این خدا میتونه عام تام در ما جلوه بکند. جمله خیلی خوبی است، میگه ما خلقت معنوی هستیم در قالب مادی جسمانی. در حقیقت ما خلقت معنوی هستیم. روح ما از جنس معنویات است. فقط در یک قالب از مادیات یا در قالب از جسمانی ما دمیده شدیم وجود داریم. اصلا اصل ما دیگه چیزی هسته. ما باید به اصل خود پی ببریم. یعنی ما میتونیم که از شیاطین کرده پست شویم، یا فرضاً ما میتونیم از حیوانات کرده پست شویم، ولی میتونیم از ملائکه کرده بلندتر شویم. حتی حیوانات بعض وقت میتونه سر ما شرف داشته باشه، باور بکنید. اگر چون باسپورس خود نمیشه، به دست خود ما است. اگر ببینید حیوانات چی میکنند، خب میخوابد، میخورد، فرضاً مجامعت میکند، اصلا دیگه درک حواس ندارد. درست است؟ اگر ما خود ما میخوابیم و برمیخیزیم و میخوریم و مجامعت میکنیم، اصلا احساس دیگه نداریم، فرق ما با او چی میشه دیگه؟ جمله خیلی سنگین است. من نمیخوام خدا ناخواسته به انسانیت توهین بکنم، ولی ما باید درک بکنیم. خدا باید گول نزنیم، خدا باید فریب ندیم. ما باید درک بکنیم که ما وقت برای چی آمدیم و چی کار باید انجام بدیم. و هنوزم میگه خوب است، چون از ما باسپورس میشه، از حیوان نمیشه باسپورس. و بدون شک بدون دلیل ما هیچ یعنی هست نشدیم بر روی زمین. بله، خداوند جلو همه ما را به کدام دلیل هست دقیقاً. یعنی در جهان هستی، در کائنات، وجودیت ما عالمی این بالش بحث میکنیم. یعنی اتفاقی نیست، حتما دلیل خاصی دارد. هر کس برای یک چیز خلق شده. باور بکن یک مرچه بدون دلیل خلق نشده، یک برگ بدون دلیل خلق نشده و ما هم بدون دلیل خلق نشدیم. هر کدام ما رسالت شخصی خود داریم. فرضاً ادیسون خلق شد تا برق کشف کند. فرضاً خیلی اشخاص موفق دیگه خلق شد تا چیزهای دیگه را برای خدمت به بشریت است دیگه. خدمت کرد به بشریت. امروز ما برکتش روشن هستیم و این جهان روشن است. اصلا یک رسالت بود که پروردگار برای او داده بود و او رسان. پیامبر خدا خلق شد تا برای ما نور باشد، تا برای ما هدایت باشد و برای ما این اعتقاد بده و نعوذ بالله از جمله کسایی نباشیم که خدا را نشناسیم. اگر نمی بود پیامبر اسلام، شاید می بودیم از جمله کسایی که امروزه چیزهایی را که میدانیم نمیدانستیم، در راهی که روان هستیم روان نمی بودیم. پس یک خدمتی است که به بشریت انجام داد و هر کدام ما من حیث خلیفه خدا در روی زمین یک رسالت داریم و به رسالت شخصی خود باید پی ببریم. هر کس فرق میکنه. فرضاً این میل درونی میگه رسالت شخصی ما را خیلی خوب وانمود میکنه. میل درونی ما، فرضاً اگر میگه یک شخص از طفولیت ببینی علاقه دارد که ریاضیدان باشد، او بزرگ میشه و میکشونه به جانب ریاضیدان شدن، یا ریاضیدان میشه و خدمت به بشریت میکند. اصلا رسالت شخصی از او است. و اگر بعضیا فرضاً علاقه دارد که قرآن پاک حفظ بکند یا تفسیرش یاد داشته باشد، یک علاقه در وجودش هست و پروردگار این را میکشاند به جانب از او تا که بالاخره او را تفسیر بکند و حفظ بکند و یاد بگیرد. یعنی اما رسالت شخصی از او امو چیزی است که او فکر میکند. پس بنابراین ما میتونیم حتی از ملائک بالاتر بریم، چون ملائک بعض صفاتی که در ما هست، خداوند فرزند رازق است، صحیح، به یک مرزوق ضرورت داره دیگه. به یک مرزوق یک دستگاهی باشد برای روزی بده و خداوند نمیتونست که این خلافت به ملائک بده، چون او روزی نمیخوره. بله، سپاس جناب نوری از این که تشریف آوری شما رو در برنامه داشتیم. خیلی صحبت‌های خوب با شما داشتیم. بحث‌های ما ادامه داره هفته آینده ان شاء الله تکمیل میکنیم. حتما تکمیل میکنیم بحث‌های خود در هفته آینده. تشکر از اینکه با برنامه اومدید و تشکر از شما دوستای عزیزی که تا این دم ما رو همراهی کردین. فراموش نکنین هفته آینده روز شنبه ان شاء الله با خود جناب نوری می داشته باشیم و بحث‌های ما ادامه می داشته باشه. این بود داشتنی‌های امروز که تقدیمتون کردیم. تا برنامه فردا ساعت 1 همگی شما رو به خداوند پاک می سپارم. بخیر روز همتون خوش.